روسیه نگران جنگ جهانی سوم است و خوش آمدید به جنگ جهانی سوم. جنگ جهانی در حال وقوع است و کریپتو همه چیز هم صفر میشه اگر جنگ جهانی شد، چون این جنگ جهانی مثل جنگ جهانی اول دوم نخواد بود، همه چیز پودر خواهد شد. میبینیم که در زمان جنگ چی کارا باید انجام بدیم. زمانی که امریکا و روسیه جنگ میکنه بدون شک که جنگ جهانی سوم خواهد بود. روسیه به امریکا خطاب میکنه که برات بعد خود شد اگر تو وارد ایران شوی و جنگ میکنی یا یکی از بمب بسته استفاده بکنی. و از طرف دیگه هم که امریکا ایران اخطار داده هر روز. در یکی از خبرهای خودم میگه که ما 2 هفته زمان نیاز داریم به خاطر از اینکه بگوییم که ما داخل جنگ شویم یا داخل جنگ نشویم. Iran have 2 weeks, or could you strike before that? Are you essentially giving them a 2-week timeline? Giving them a period of time. We're going to see what that period of time is, but I'm giving them a period of time, and I would say 2 weeks would be the maximum. و واقعا ما خیلی زیاد نزدیک به جنگ جهانی سوم هستیم. اگه کار شود دیگه نه کریپتو به دردت میخوره، نه استاک به دردت، نه طلا، نه هیچ چیز، چون همه از بین میره. همه جهان هستی و نیستی از بین خواهد بردن، چون این بار جنگ سلاحی نیست که روبرو جنگ بکنیم. این بار جنگ سلاح هسته‌ای است. یعنی یک سویچ، یک کلیک مکمل یک شهر و ایران میلیون ها نفر کشته. بریم درباره خبرات زیادتر بفهمیم، ببینیم تحلیل بیت کوین کدوم طرف میره و چی کارا خواهد شد. یکی از خبرهای خوب دیگه که آمده اینجا است که ترامپ میگه شاید ضروری نباشه که ما داخل ایران شویم و جنگ با ایران بکنیم، به خاطر که روسیه اخطار داد قبل که اگر داخل ایران شوی بعد برات خواهد شد. اگر تو خامنه ای را بزنی برات بعد خواهد شد. و امریکا میگه نمیخواد جنگ بکنه. امریکا فعلا اینقدر ساخت استاک خود بالا برده است، کریپتو را میخواد که بالا ببره، وطن خود میخواد بلند ببره، تعرفه ها را با این بالا برده است و تمام اینا به خاطر اینکه که امریکا را قدرتمند بسازه و این جنگ امریکا را ضعیف میسازه و خصوصا که با روسیه جنگ کنه. چین با روسیه یک جای شوه، نفهم کره شمالی با روسیه یک جای شوه، با اینا که دیگه خود بزنن به نفع امریکا اصلا تمام نمیشه. واسه خاطر امریکا نمیخواد کارا بکنه، از این خاطر امریکا پای خود دوباره میکشه. وقتی پای خود بکشه ایران و اسرائیل میتونه که دیگه خوب سی بزنن و معلوم نیست کی برنده خواهد شد و غیر مستقیمه که دیگه کمک خواهد کردن امریکا و اسرائیل و روسیه هم که ایران کمک خواهد کرد. گفته با این قرار است که شاید در میتینگ بعدی که نزدیک به جولای است او زمان خوب بود که اینترست ریت ها را کات بکنه و نرخ بره پایین بیاد. نرخ بره پایین بیایی است به این معنی که پول زیاد داخل جامعه امریکا میشه و هر قدر پول زیاد داخل جامعه امریکا شود به نفع بازار است. ولی جنگ که به نفع بازار نیست. اگر جنگ شود سناریو سرخ است و بازار صفر که نمیشه. اگر جنگ جهانی شد صفر میشه بدون شک. ولی اگر جنگ جهانی نشود و جنگ بین اسرائیل و ایران دوامدار باشه به شکلی که فعلا دارستن، بازار واکنش خاصی نشان نمیده و به نظر من وقتی که نرخ بره پایین میاد بازار پامپ میشه به جای اینکه بازار داون بره. پس نرخ بره پایین میاد و نرخ بره پایین آمدن به نفع بازار بسیار زیاد است. و من قسمت روسیه اخطار داده امریکا را که داخل جنگ ایران نشوی. ببینین 1 میلیارد دلار داخل یوزیتی من شده تاریخ 18 جون بالای بستر ایتریوم و این تمام پولا به کی میره؟ به لیکویدیشن ها میره، به بانک ها و اینستیتوشن ها، اونایی که میرن بیت کوین به مقادیر زیاد میخرن و ظرف از اونها میره. و هر زمانی که در تاریخ مثلا برین تاریخ کریپتو رو ببینین که تتر یا یو زی سی مثل زمانی که میلیارد چاپ میکنن، بعد از اون بازار چند هفته بعدش رو بالا میره به خاطر که با این پول میاین میخرن. تتر که سودا نمیکنه به خاطر از اینکه فایده بکنه یا را هولد بکنه. تتر میایه به خاطر خرید، نه به خاطر از اینکه هولد بلند مدت بکنه. اگر سناریوی اتریوم میبینیم سناریوی اولی نیست، سناریوی دومی زیادتر نزدیک است و مناطقی که براتون خط کشیدیم گفته بودم در ویدیو قبلی، اگر ندیدین حتما ببینید. نکات رو در ویدیو برای شما گفتیم که برای شما خیلی زیاد مفید است. اگر قیمت بیاد قیمت 2200 2300 400 بین مناطقی که است بیاید 2270 2300 برسه، مناطق خوب خرید برای چی از برای اتریوم است. هم قسم میبینین و سناریوی اول که داخل ویدیو برید ببینید حتما. سناریوی اول تایید نشد، سناریوی دوم تقریبا 30% تایید شده و از این اگر بازار به پایین تقریبا 6 یا 5% دیگه پایین بیاد به نقاطی گفته میرسه و اینجا میتونه که ما شما یک بار خرید بکنیم. بازار سیمی امریکا اگر در ویدیو قبلی شما دیده باشین، من برای شما اینجا با وضاحت گفته بودم که منطقه خوب خرید نیست که شما بخرید. و از اون زمان تا بالا تقریبا بازار بیت کوین 3.60% پایین آمده. من نمیگم که حالا مثلا وقت خوب خرید نیست، حتما ریسرچ تا بکن، ولی بر ریواردش نمیارزه. اگر بازار بالا بره چقدر فایده میکنه؟ 10%. اگر پایین بچن 20% نقص میکنی. پس منتظر باش تا قیمت‌های پایین‌تر بخری. اگر هولد بلند مدت مثلا چند ساله میکنی مشکل نیست، یک از پلات میتونی اینجا بخری، مشکل نداره. ولی اگر تو بخوای کوتاه مدت ترید بکنی یک کم صبر بکن. صبر چیز بد نیست. یا اینکه که صبر بکن که بازار اینجا بشکنه رو بالا، اینجا پول بک بزنن بالا بره، یا اینکه منتظر باش که به سطح دیگه که اینجا بازار بشن رسم کردیم برسه بعدش برین بخرین که خیرش ببینین.
M2SL اگه به تاریخ معاینش ببینیم بازار ببینین فدرال رزرو نرخ بره پایین میه و پول روز به روز زیادتر و زیادتر چاپ شده رایسته. ببینین مثبت 0.72% که 155 میلیارد دلار چاپ شده و ببینین این منطقی بود که آخرین جایی بود که دلارای زیاد چاپ شده بود و پس دوباره دراپ داشتیم به خاطر که دلار پس جمع کردن ولی باز دوباره ETH زده است دلار، یعنی که دلار زیاد داخل مارکت چاپ شده است و این به نفع بازار است، به نفع دلار نیست و به نفع کشور امریکا نیست که هر چقدر زیاد دلار چاپ شوه. بازار نزدق اگه ببینیم در ویدیو قبلی من دیده باشین میگفتم اینجا که منطقه خرید برای استاک است. استاک خوب است، وقتش پین بار است، بعدش قیمت بالا میره، نزدیک به ایتیج هستیم، نزدق کار کرده است و وقتی سهام افزایش خوب باشه کریپتو باید افزایش خوب شوه و فقط فعلا کریپتو به خاطر این جنگ کمی صدمه دیده، یعنی در غیر صورت بسیار میتونه که زیادتر رونق داشته باشه. طلا تا این فریم 4 ساعته تقریبا چند درصد منفی شد، 3.16% منفی شد و اینجا فعلا یک روند را میبینیم که یک این گلف زده به معنای ازی است که حجم بالای وارد شده. فکر کنم به خاطر جنگ امروز بین ایران و اسرائیل بود و هر قدر کشمکش، جنگ، زدنک، خوردنک، کشتن زیاد شوه طلا زیادتر رشد میکنه به خاطر یک سرمایه امن است برای مردمی که میخواد که پول خود امن نگاه بکنه، از این خاطر رشد میکنه و بیت کوین همچنان دنبالدار طلا است. ولی به نظر من ببینین در ایران بالاتر از 15 میلیون افغانی وجود داره. هر افغان اگر فرض کنین $100 داشته باشه 15 میلیون $100 می باشه. اگر $1 داشته باشه 15 میلیون دلار میشه. $100 باشه 1500 میلیون دلار میشه. متوجه هستین چی میگم؟ اگر تمام از اینا پولای خود طلا بکنن یا کسایی که مثلا فرض کنیم میلیون دلار داشته طلا بکنن از مرز خارج کرده میتونن نخیر، ولی هر کدوم از اینا میتونن که داخل صرافی ارز دیجیتال بگذارن، داخل والت های خود بگذارن، داخل جایی که نگهداری میشه بیت کوین نگهداری بکنن و میتونن هر زمانی که پس دوباره برگردن به افغانستان برن از استفاده بکنن، امریکا برن از استفاده بکنن، اروپا برن از استفاده بکنن. ولی طلا رو نمیتونی که تو ببری. فرض کن از ایران میخوای قاچاقی بری به طرف اروپا، تو نمیتونی که طلا رو با خود ببری، تو میتونی فقط بیت کوین رو با خود ببری، پول نقد هم که نمیتونی، درا از پیش دوزی میکنن. ولی یگانه راهش است کریپتو است. از این خاطر کریپتو زیادتر بهتر عمل میکنه زمان جنگ نسبت به طلا و پول نقد. من نمیگم که بعد از کمی پول میتونین که نگاه کنیم ولی نه تمام پولایتونه. و اینجا هم RRPON است به نام Overnight Reserve Purchase Agreement است. هر قدری که روندش نزولی باشه به نفع بازار، چون پول زیاد تزریق میشه داخل بازار. این به معنای از این میته که سپردهای بانکی بیاره یکی به دیگه میته داخل امریکا، کسایی که پولاشون بهشون نقد است فدرال رزرو از پیششون میگیره که نقدینگی داخل بازار کم بکنه و یک سودی بر از اونها بده و از خاطر اوورنایت شبانه برش مونده. و بعد وقتی که بخوای که پس دوباره پول رو میگیره، پس دوباره به شرکت‌ها و به بانک‌ها پس دوباره میته و اونا هم خوش هستن یک سود اینجا فایده گرفتن و هم پیسه کم شد و به این شکل میتونن که توازن اقتصادی در بین کشورها داخل کشور خود به هم نزنن و توازن برابر نگاه بکنن. و دیدم که نکته مثبت برای بازار است، یعنی همه چیز برای بازار مثبت است، فقط منتظر یک میانجیگری، آتش بس، یک خبر خوب در مورد جنگ هستیم. تمام یک خبر خوب به همه چیز تغییر میکنه، کریپتو میکفه رو به بالا میره. در غیر صورت که هر چقدر جنگ زیاد شود، هر قدر نوسانیا کشمکش زیاد شود، قیمت میتونه که پایین بره. این دلیل است که از بیت کوین شما داشته باشین باید، نه تنها از بیت کوین، تمام ارزهای دیجیتال، چون بیت کوین پدرشون است، وقتی بالا بره همه دیگه رو که خود بالا میبره. و چارت بیت کوین رو ببینید تا این فریم روزانه فقط رنج از رنج روند نزولی یک فلگ رو برای خود ساخته که من نمیتونم میره بگم که روند نزولی است، به خاطر که تا هنوز روند خود رو پایین نشکستانده و فعلا کفای بلندتر زده. اگر این کف از اینجا پایین اینجا بشکنه یا بسته شود پایینتر از $100,000 آمریکایی، بعدش میتونیم که سناریوی نزولی رو برش بچینیم. ما منتظر میباشیم در مناطقی که 90,000 اینجا خرید بزنیم. اگر قیمت می پایین، در غیر صورت منتظر میباشیم که بازار ایتیچ خود بزنه. اگر بازار رفت ایتیچ رو بالا رفت، ایتریوم هنوزم ارزان است، میتونیم بالای ایتریوم سرمایه گذاری کنیم. بیت کوین بخریدش حساب بکن. اگر بیت کوین اینجا نامد و تو فرصت خرید نداد. پس اینو باید داشته باشین اگر جنگ شروع شود و زیادتر شود بین امریکا و روسیه، میتونه که بازار خیلی زیاد افت بکنه. نه تنها این بازار، تمام بازارهای دیگه که از شما دنیا میبینین طلا رشد میکنه. در اون زمان اگر کدام میانجیگر پیدا شود، جنگ بین ایران و اسرائیل تمام شود، آتش بس شود و نه جنگ نمیکنیم، ایران به که من دیگه سرای اصلی نمیسازم، اسرائیل به که من دیگه نمیخوایم جنگ بکنیم یا ایران هر چی میکنه بکنه فلان بسمدان، اینی به نفع بازار خود بود. فدرال رزرو نرخ بره پایین میاره، تتر $1 میلیارد منت کرده، یعنی که استخراج کرده
داخل خزانه آمده و همه چیز برای بازار مثبت است. فقط منتظر جنگ هستیم که جنگ لعنتی تمام شود تا بتونیم که ما روز خوشی رو ببینیم و قیمت‌های بالاتر رو ببینیم که برای همه ما حسابی سود و فایده بگیریم. و روند اتریوم روندش هم معلوم دار است. قیمت‌های خوبی که براتون گفتم 2300 2200 این مناطق خوب برای خرید اتریوم است. امیدوارم که همتون از این ویدیو لذت برده باشین. اگر دوست داشتین این ویدیو رو لایک بکنید و دوستان شریک بسازین. اگر ویدیو بالاتر از 1000 لایک بگیره خیلی زود خوشحال میشه تیم سنور 016 و کوشش میکنیم که برای شما از این آپدیت ها هر روز بگذاریم. الله حافظ، نگهدار همه شما، شب و روز خوب و خوش داشته باشین.